برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. یک زلزله دیگر شب گذشته برخی از مناطق استان هرات در غرب افغانستان را تکان داد. بر پایه اطلاعات اداره زمین‌شناسی ایالات متحده آمریکا، شدت این زلزله 5.3 ریشتر بوده است. از تلفات و خسارات این زلزله هنوز جزئیاتی داده نشده است. در جریان 3 هفته اخیر 3 زلزله نیرومند و 10 زلزله خفیف و پس لرزه استان هرات در غرب افغانستان را تکان داده است. تکرار زمین لرزه ها باعث وحشت و ترس عمومی در میان مردم هرات شده و آنان جرأت نمی کنند به خانه هایشان برگردند. همزمان بر اساس گزارش ها این زمین لرزه در شهر مشهد، تربت جام و تایباد ایران هم احساس شده است. همچنین گفته شده این زلزله بخشایی از ترکمنستان را نیز لرزانده است. مرکز مطالعات راهبردی النجف الاشرف NCSS از مراکز مرتبط با دفتر مرجع عالی قدر آیت الله العظما سید صادق شیرازی در شهر نجف اشرف در ادامه برگزاری دوره‌های آموزشی خود دوره‌ای به منظور آموزش سخنوری برگزار کرد. این دوره تحت عنوان هنر بیان و سخنرانی در منبر حسینی و با حضور جمعی از مبلغان دینی برگزار شد. چهلمین روز ارتحال ملکوتی عالم ربانی آیت الله سید محمد مهدی الخرسان از اساتید برجسته حوزه علمی نجف اشرف در شهر نجف برگزار شد. در این مراسم که در حرم مطهر امیرالمؤمنین حضرت علی علیه السلام برگزار شد، صدها تن از علما، فقها، خطبا، طلاب علوم دینی، شخصیت‌های برجسته محلی و عموم شیعیان شرکت کردند. مسابقات حفظ قرآن دانش آموزان اندونزیایی به همت مرکز تبلیغات قرآنی آستان حسینی در جاکارتا و با حضور 200 دانش آموز دختر و پسر برگزار شد. گفتنیست مرکز تبلیغات قرآنی بین المللی آستان مقدس حسینی علیه السلام از طریق شعبه خود در اندونزی این مسابقه ویژه حفظ قرآن کریم را برای 6 سال متوالی در جاکارتا برگزار کرد.